سلام، میخوام نان فطیر آماده کنم. 1/4 پیمانه آب ولر، 1 قاشق چایخوری شکر، 1 قاشق سوپخوری خمیر مایه، 'میذارم تا 10 دقیقه بمونه تا ور بیاد. یک دوم پیمانه روغن مایه، 1 لیوان دسته‌دار ماست پرچرب، 3 عدد تخم مرغ که یه دونه تخم مرغ رو نگه داشتم که از زردش برای رومال استفاده کنم. 1 قاشق غذاخوری پر زنجبیل، با همزن برقی میزنم تا با هم مخلوط بشن. هم زدم تا با هم مخلوط شدن و یک دست مایمم آماده شده اضافه میکنم. چهار لیوان دسته‌دار آرد دارم، کم کم اضافه میکنم. تا اونجای آرد اضافه میکنم که به دست نچسبه. میزان آرد مشخص نمیشه، ممکنه بیشتر آرد ببره یا کمتر. آردمم قبلا الک کردم. آردمون رو کم کم اضافه میکنیم تا خمیر نرمی داشته باشیم. ممنون که تا اینجای ویدیو همراه هم هستید. اگر از ویدیو خوشتون اومده ویدیو رو لایک بکنید. بقیه کار رو باید با دست انجام بدیم. آرد رو با احتیاط به خمیرمان اضافه میکنیم.
که خمیر سفتی نداشته باشیم. خمیرمون آماده شده، اصلا به دست نمیچسبه. یه 2-3 دقیقه ورز میدیم. توی این ظرفی که میخوام خمیر رو منتقل کنم روغن مالی میکنم. بعد خمیرم رو به این ظرف منتقل میکنم. تا حالا توی خونه برای خودتون نون درست کردید یا اولین تجربتونه؟ توی کامنت برام بنویسید. خمیر آماده است، اصلا به دست نمیچسبه. میذارم داخل ظرفم، روشو دستمال میذارم، تو محیط آشپزخونه میذارم تا 1 ساعت استراحت کنه و کمی هم روغن روی خمیرمون میمالیم تا خشک نشه. با دستمال روش رو میپوشم تا 1 ساعت. برای مواد میان تهی 1 لیوان پیمانه، یعنی 1 لیوان دسته دار آرد دارم، 100 گرم کره و مقداری زردچوبه. زیر شعله را کم کردم تا آردم ملایم تفت بخوره. مقداری زردچوبه دارم بهش اضافه میکنم. کمی با هم تفت میدم. کره دارم. کره من حیوانیه. به جای زردچوبه میتونید از زنجبیلم استفاده کنید، ولی من چون توی خمیرم زنجبیل زده بودم دیگه داخل این زنجبیل نزدم، زردچوبه استفاده کردم. و داخل خمیری که من زنجبیل زدم میتونید به جای زنجبیل از هلم استفاده کنید. حسابی با هم تفت خورده. خمیرمون حسابی ور اومده. پفشم میگیرم. حسابی آرد پاشی میکنیم. کف سینی کاغذی روغنی گذاشتم و کاغذ روغنی من حسابی آرد پاشی میکنم. فرمم از قبل روشن کردم با دمای 180 درجه. فر برقی. به اندازه یه دونه نارنگی از خمیرمون برمیداریم. با وردن باز میکنیم. خیلی خمیرمون نازک باز نمیکنیم. از مواد میانیمون داخله، یعنی روی خمیرمون میذاریم، پهن میکنیم. زیاد به کنارها نمیدیم. دوباره
از خمیر اون به اندازه نارنگی ور می‌داریم. اگر از ویدیو خوشتون اومده ویدیو رو لایک بکنید که لایک شما باعث دلگرمی منه. اگر تا حالا کانال رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بیشتری رو از این کانال ببینید. روی خمیرمون میذاریم، روی خمیر اولی میذاریم، قالب میگیریم، حسابی فشار میدیم تا فیکس بشه که موقع پخت از بغلا باز نشه. اضافاتش هم میگیرم. شما با هر مهری که خواستید میتونید روی نونتون بزنید. من از ته استکان استفاده میکنم. یه دونه زرده تخم مرغ، کمی زعفران و کمی شیر با هم مخلوط کردم. روی نونا رو رومال میکنم. داخل فر میذارم که از قبل روشنش کردم با دمای 180 درجه تا زمانی که روی نونامون طلایی بشه. بعد از رومال کردم مقداری کنجد میپاشم. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. بفرمایین. اینم نان فطیر. درست کنید، همراه با خانواده میل کنید. نوش جان.